روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریداتم بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که از 36 رشت تشکیل شده و بعد از اتمام 36 رشت دوباره کار ما از رج اول شروع میشه. بافت ما از رج اوله. این قسمت روی کار هستش و این قسمت پشت کار. قبل از اینکه این آموزش رو ببینید، اگر همینجوری وارد کانالم شدید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که کلی آموزش رایگان داخل پیجم هست و میتونید ببافید. بریم با هم این آموزش رو ببینیم. برای بافت این پترن ما چون باید دوتا یکی انجام بدیم از همون رج اول، پس من با دوتا میلم سر انداختم و دونه ها رو سر انداختم. دونه هایی تعداد دونه هایی که باید برای سر بندازید 20 تا 20 تا 20 تاست، یعنی هر مدلمون از 20 تا تشکیل شده. انتهای کارمون 11 تا باید بافته بشه و دوتا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار. طبق نقشه ما پیش میریم. توی نقشه دونه حاشیه‌مون نیست، پس چون رج اول هست دونه اول رو به زیر حاشیه میبافم. حالا خطوط افقی یعنی به رو، پس من میام یه دونه به رو میبافم. دایره یعنی ژوته میندازم. به من میگه دوتا یکی انجام بده، میلت هدایت بشه به سمت چپ. پس دوتا یکیم رو انجام میدم. حالا میام دوتا دونه به زیر میبافم، یک دونه به رو میبافم، دوباره دوتا دونه به زیر. ببین خط عمودی یعنی به زیر. دوباره باید دوتا یکی انجام بدم. این بار باید میلم هدایت بشه به سمت راست و میبینم دونه به همین شکل هست، پس به سمت راست دونه رو یکی میکنم، یک ژوته میندازم. این بار باید 3 تا دونه به رو ببافم، 2 و 3. حالا باید دونم رو یکی بکنم به رو. ببینید خط افقی زیر دوتا یکی انجام داده. میام اول جا به جا میکنم دونم رو به این شکل از پشت و حالا دونه رو یکی میکنم. حالا یک ژوته میندازم، یک دونه به رو میبافم، دوباره یک ژوته میندازم. این بار دوتا یکی به این شکله، به رو یکی میکنم. حالا دوتا دونه به رو میبافم. این از 20 تای اولم. شما دوباره مدل رو که میخواستین تکرار میکنید. 20 تای بعدی در انتهای کار 11 تا رو باید ببافیم. یه دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم، دوتا یکیم رو انجام میدم، میلم هدایت بشه به سمت چپ. حالا دوتا دونه باید به زیر ببافم، یک دونه به رو ببافم، دوباره دوتا دونه به زیر ببافم، دوباره دوتا یکیم رو انجام میدم به این شکل. حالا یک ژوته میندازم، یک دونه به رو میبافم و این هم که دونه حاشیه. این از رج 1. در رج 2 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه به زیر، به ژوته که رسیدم به زیر میبافم. این دونه به رو بافته میشه، 3 تا دونه به روم رو میبافم، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به رو، دونه به رو، دوباره میرسم به این ژوته به زیر میبافمش و دونه به زیر. پس این 11 تای اول رو ژوته ها رو به زیر میبافم. مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم، دونه به زیر. ببینید الان اینجا این دونه دو طرفش ژوته است، پس میام اینجا دونه رو به رو میبافم، ژوته ها رو به رو میبافم. دوباره به این شکل دونه ها به زیر، میرسم به این قسمت، اینجا به زیر میبافم، دونه به رو،
دونه به رو، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به رو، دونه به رو و این دونه به زیر. این هم به زیر بافته میشه و این هم که دونه حاشیه. پس اینجا که ژوتمون بود دوتا به زیر، بعدش دو طرف این ژوته به رو بافته میشه و دوباره دوتا به زیر. به این شکل ادامه پیدا میکنه. رج 3 دونه حاشیه رو بر میدارم، دوتا دونه به رو میبافم، 1 و 2، 1 ژوته میندازم، دوتا یکی به این شکل انجام میدم. حالا میام یه دونه به زیر میبافم، یه دونه به رو میبافم، یه دونه به زیر میبافم، این دوتا دونه رو به این شکل میگیرم و میلم هدایت بشه سمت راست، دوتا یکیم رو انجام میدم، 1 ژوته. حالا این بار 1، 2، 3 تا دونه به رو، میخوام دونه ها رو جا به جا بکنم، به رو یکی بکنم، پس به این شکل جا به جا میکنم و بعد دوتا یکیم رو انجام میدم، 1 ژوته، یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، دوباره 1 ژوته، دوتا یکی به رو به این شکل و این هم که دونه آخرم به رو. میام مارکر رو بر میدارم، دوباره یه دونه به رو، دوتا به رو، 1 ژوته، دوتا یکی میلم هدایت بشه به سمت چپ. حالا یه دونه به زیر، یه دونه به رو، یه دونه به زیر، دوتا یکی میلم هدایت بشه به سمت راست. به این شکل 1 ژوته و دوتا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. رج 4 دونه حاشیه رو بر میدارم، اینجا دونه ها رو به زیر میبافم، یعنی به اون شکلی که میبینم. این دونه ژوتم رو به زیر دوباره میبافم، دوباره میام دونه ها رو به همون شکلی که میبینم تا دوباره برسم به ژوتم، ژوته رو دوباره به زیر میبافم. حالا این ژوته رو که 2 بار به زیر بافتیم، بعدی باید به رو ببافم، میام دوباره دونه ها رو به همین شکلی که میبینم حالا به رو میبافم، این هم که به رو، دوباره دونه به زیر، به رو، دوباره این ژوتم رو به رو میبافم، بعدی رو باید به زیر ببافم. ژوته هام رو ببینید، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم به ژوته که رسیدم باز به زیر میبافم، میام اینجا دوباره این دونه به زیر بافته میشه، به رو، به رو و دوباره ژوته به زیر. به این شکل ببینید فقط این قسمت هستش که به رو ژوته ها بافته میشه، بقیه جاها به زیر. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم، این بار 3 تا دونه به رو میبافم. بعد از بافت 3 تا به رو ژوته میندازم، دوتا یکیم رو انجام میدم، 1 دونه به رو میبافم، باید دوتا یکی من میلم هدایت بشه سمت راست، پس به این شکل دوتا یکیم رو انجام میدم، 1 ژوته میندازم، این بار 1، 2، 3 تا به رو میبافم، جا به جای یه دونه دارم، به رو دوتا یکی باید انجام بدم، 1 ژوته میندازم، 1، دوتا به زیر، یه دونه به رو طبق نقشه، دوتا به زیر، 1 ژوته و دوتا یکی معمولی. دونه مارکر رو بر میدارم، دوباره میرسم به این 11 تا که با رنگ قرمز توی نقشه مشخص شده، 3 تا به رو، 1 ژوته، دوتا یکی، یه دونه به رو، به این شکل دونم رو جا به جا میکنم، یعنی دونه ها باید میلم هدایت بشه سمت راست،
دوباره یک ژوته و 3 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. رج 6 دوباره ژوته این قسمت رو من به زیر میبافم، میام اینجا ژوته رو به رو میبافم، 2 تا به رو و دوباره 2 تا به زیر، دوباره 2 تا به رو، 2 تا به زیر، 2 تا به رو، 2 تا به زیر، هر چقدر که ادامه داره. پس رج 6 رو من به این شکل میبافم. در رج 7 دونه حاشیه رو بر میدارم و 1 2 3 4 تا دونه به رو میبافم. یک ژوته میندازم، باید 3 تا یکی بکنم، پس جهت دونه روم رو به این شکل انجام میدم و حالا این 3 تا رو با هم یکی میکنم. یک ژوته میندازم، 1 2 3 تا دونه به رو میبافم. حالا این 2 تا دونه رو باید جابجا بکنم به این شکل و بعد یکی بکنم. به این حالت یکی میکنم. حالا یک ژوته میندازم، 1 2 3 تا دونه به زیر میبافم، یه دونه به رو میبافم، دوباره 3 تا دونه به زیر میبافم. حالا اینجا این مارکر رو بر میدارم به این شکل، میام یک ژوته میندازم، مارکر رو اینجا میذارم. و حالا 2 تا یکیم رو انجام میدم به این شکل. حالا 1 2 3 تا دونه به رو میبافم، دوباره یک ژوته میندازم، این دونه رو رو به این شکل میارم سر میل و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. دوباره یک ژوته میندازم و این بار 1 2 3 4 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه و ببینید کار به این شکل در میاد. در رج 8 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه ها رو میبافم به همون شکلی که میبینم، به ژوته میرسم، دونه به زیر. این قسمت ببینید قسمت 3 تا یکی شدنه. ببینید اینجا من الان چون 3 تا یکی در رج 7 به زیر بود، پس باید اینجا رو به رو ببافم، اما به زیر میبافم. پس این دونه به زیر بافته میشه، دونه ژوتم هم به زیر بافته میشه. من الان اینجا 2 تا ژوتم رو بافتم، میام حالا دونه ها رو باز به همون شکلی که میبینم میبافم. پس در رج 8 فقط 3 تا یکی ها رو به زیر، وگرنه بقیه کارها به همون شکله. به ژوته میرسم، این بار دونه به رو، به رو به رو به رو، دوباره به زیر، به رو به رو به رو، دوباره ژوته به رو، 2 تا شد. حالا از این به بعد دوباره 2 تا به زیر باید ببافم. میام به این شکل، ژوته، رسیدم به زیر، دوباره رسیدم به این 3 تا یکیه، میام این رو هم به زیر میبافم. به این شکل بافت رو دیگه به همون شکلی که میبینم ادامه میدم و این هم که دونه حاشیه. رج 9 دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. حالا اینجا میام این دونه‌ای که به رو بافتم به این شکل میارم سر میل که جهتش درست بشه. حالا میخوام پاپ کورن ببافم. این گردی توپر یعنی پاپ کورن. میام یه دونه در میارم به این شکل، یه مقدار نخم رو میکشم، یک ژوته در میارم، شد 3 تا، یک ژوته، دوباره در میارم، شد 5 تا. برمیگردم، میخوام پاپ کورنم رو ببافم، 5 تا دونه رو به رو میبافم، 1
2 3 4 و 5. کار رو برمیگردونم. دونه های 5 تام رو هدایتشون میکنم به سمت راست. حالا به این شکل دونه رو میبافم. حالا بقیه دونه ها رو به این شکل از دونه اول ردشون میکنم به این حالت. حالا میام اینجا، ببینید این قسمتی که تو خالیه، از اینجا به این شکل میگیرم، از اینجا در میارم. حالا نخ میگیرم به این شکل، این دوتا رو ردش میکنم به این حالت. این پاپکورن هم شکل گرفت. میام دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به رو، 1 2 3 4 تا دونه به زیر، 1 دونه به رو، دوباره 1 2 3 4 تا دونه به زیر. ببینید کار رو. مارکر رو بر میدارم، دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. دوباره جهت این دونه رو درستش میکنم. پاپکورن میخوام انجام بدم. یه دونه اینجوری میکشم بیرون. این میشه 2 3 4 و 5. برمیگردم. 1 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. دوباره برمیگردم اینجا. الان 1 2 3 4 5 تا دونه رو برمیگردونم روی میله سمت راست. میام اولی رو به این شکل میبافم. حالا دونه ها رو دونه دونه از روش رد میکنم. به این شکل. حالا میام از این، ببینید این قسمت تو خالی پاپکورن، به این شکل میگیرم، میارم اینجا، یه دونه نخ میگیرم، این قسمت رو یکی میکنم و اینجا رو هم به این شکل یکی میکنم. حالا 1 2 3 4 5 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. ببینید کار به این شکل شد. درجه 10 دونه حاشیه رو بر میدارم. 2 3 4 5 تا دونه به زیر که بافتم، میرسم به این قسمت. این پاپکورنم هستش. این رو هم من میام این دونه رو به زیر میبافم. دوباره ادامه کار. پس به این ترتیب فقط پاپکورن رو من به زیر میبافم و بقیه رو به همون شکلی که میبینم ادامه میدم. به درجه 11 میرسم. دونه حاشیه رو بر میدارم. 11 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. میرسم به این 4 تا دونه زیر. باید جابجایی انجام بدم. 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و به این حالت میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 و 4. یه دونه به رو میبافم. این بار 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم.
به این شکل و میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 و 4. مارکر رو بر میدارم و 11 تا دونه برو رو میبافم. رج 12 رو هم به همون شکلی که میبینم میبافم. رج 13 هم طبق نقشه همونجور که باز میبینم میبافم. دونه های رو به رو، دونه های زیر به زیر. دوباره میام دونه حاشیه رو بر میدارم، شروع میکنم به بافت دونه های رو. به این شکل. حالا میرسم به 4 تا دونه زیرم، میبافم. میرسم به یه دونه به رو، دوباره 4 تا دونه به زیر. مارکر رو بر میدارم، دونه های روم رو میبافم. به این شکل. رج 14 رو هم به همون شکلی که میبینیم میبافیم. در رج 15 باز کل دونه ها رو اینجا به رو میبافم. به این 4 تا دونه میرسم، دوباره 2 تا دونه دوم رو از پشت میگیرم، جابجایی 2 تا دونه زیر به این شکل و شروع میکنم به بافت 4 تا دونه به زیرم. دوباره یه دونه به رو، این بار 2 تا دونه دوم رو از جلو باید بگیرم و میبافم. مارکر رو بر میدارم و بعد بقیه دونه های رو بافته میشه. پشت کار دوباره به همون شکل بافته میشه. در رج 17 دونه حاشیه رو بر میدارم و شروع میکنم به بافت 5 تا دونه به رو. 2 3 4 5. دوباره دایره داریم، دایرمون تو پره، یعنی باید پاپ کورن ببافم. جهت دونه روم رو تغییر میدم. دوباره 1 2 3 4 و 5. برمیگردم، شروع میکنم به بافت دونه های روم. 1 2 3 4 و 5. دوباره برمیگردم به این شکل. 1 2 3 4 5. این دونه رو میبافم. حالا دونه دونه از روش رد میکنم. این دومی، این میشه سومی، این میشه چهارمی و این هم پنجمی. به این شکل. حالا میام از این قسمتی که حفره افتاده، سوراخ افتاده، به این شکل میگیرم. از اینجا هم به این حالت میارم بیرون. دوباره نخ میگیرم و از این قسمت به این شکل در میارم و این رو هم به همین حالت. دوباره شروع میکنم دونه های روم رو بافتن. به دونه های زیرم هم که میرسم میبافم. دوباره دونه به رو و دوباره 4 تا دونه به زیر. مارکر رو میذارم، ببینید به این شکل شد. میام 1 2 3 4 5 تا دونه به رو میبافم. حالا میام این دونه رو به این شکل برمیگردونم. 1 پاپ کورن، 3 4 و 5. دوباره برمیگردم به رو میبافم. 1
2 3 4 و 5. دوباره برمیگردم، دونه ها رو انتقال میدم به سمت میله، سمت راست. این دونه رو میبافم و حالا 4 تا دونه رو دونه به دونه از روش رد میکنم به این شکل. دوباره میام، ببینید از این قسمتی که حفره روی پاپ کورن ایجاد شده به این شکل میگیرم، از اینجا هم میگیرم و حالا دونه دونه از روش رد میکنم و دوباره دونه های روم رو به این شکل میبافم و کار به این حالت در میاد. درجه 18 دونه ها رو که بافتیم به این قسمت پاپ کورن که رسیدید، این رو هم دوباره به زیر ببافید و دوباره ادامه کار. درجه 19 دونه حاشیه رو بر می دارم، 3 تا دونه به رو می بافم. حالا 2 تا یکی داریم، جا به جایی دونه اول و بعد به رو 2 تا یکی. یک ژوته میندازم، یه دونه به رو می بافم، یک ژوته میندازم و این بار 2 تا یکی به رو به صورت ساده. 1 2 3 تا دونه به رو می بافم، یک ژوته، 2 تا یکی، 1 2 تا دونه به زیر، یه دونه به رو، 2 تا دونه به زیر و حالا 2 تا یکی، به این شکل یک ژوته. مارکر رو بر می دارم، دوباره 3 تا دونه به رو می بافم، 2 تا یکی جا به جایی دارم، به رو یکی می کنم، یک ژوته میندازم، یک دونه به رو می بافم، یک ژوته میندازم، دوباره 2 تا یکی و 1 2 3 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. درجه 20 دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم و به این قسمت که رسیدم این بار دونه به رو ژوتم، دوباره دونه به زیر، دوباره به رو. پس اینجا رو به رو میبافم، دوباره کل دونه ها به اون شکلی که میبینم بافته میشه. میرسم دوباره به این ژوته، اینجا رو به رو بافتیم، این بار به زیر میبافیم. پس دونه به زیر، دوباره دونه به رو، میرسم به ژوته دوم، دوباره به زیر و به این شکل دونه ها رو میبافم. این بار دوباره رسیدم به ژوته، به رو میبافم، 2 تا به رو، برعکس شد و دونه حاشیه. پس ژوته 2 تای اول به رو، بعد 2 تا به زیر، 2 تا به رو، دوباره به همین شکل ادامه پیدا میکنه، 2 تا زیر، 2 تا رو، 2 تا زیر. درجه 21 دونه حاشیه رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو میبافم، جا به جایی دونه دارم، باید 2 تا یکیم رو به رو انجام بدم به این شکل و 2 تا یکی. یک ژوته میندازم، حالا میام یک دونه به زیر، یک دونه به رو، یک دونه به زیر، به این شکل بافتم رو انجام میدم و حالا یک ژوته، 2 تا یکی، به این شکل 3 تا دونه به رو میبافم، 1 2 و 3، یک ژوته میندازم، 2 تا یکیم رو انجام میدم،
یک دونه به زیر، یک دونه به رو، دوباره یک دونه به زیر، دونه هم رو یکی میکنم به این شکل، میلم هدایت بشه سمت راست، یک ژوته و یک دونه به رو. مارکر رو بر میدارم، یک، دوتا به رو میبافم، حالا جا به جایی دارم، به این شکل دونه رو میارم سر میل و به این حالت یکی میکنم. یک ژوته میندازم، یک دونه به زیر، یک دونه به رو، یک دونه به زیر، ژوته، دوتا یکی و دوتا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. رج 22 دوباره به ژوته که رسیدیم اول دوتای اول به رو، به دومی که رسیدیم به زیر، به دوتای بعدی باز به رو. در رج 23 دونه حاشیه رو بر می دارم، یک دونه به رو می بافم، دوباره جا به جایی دونه و بعد یکی کردن به رو. یک ژوته میندازم، یک، دوتا دونه به زیر، یه دونه به رو، دوباره دوتا دونه به زیر، یک ژوته و دوباره دوتا یکی به رو. یک، دو، سه تا دونه به رو میبافم، ژوته میندازم، دوتا یکی انجام میدم و بعد یه دونه به رو میبافم، دوباره میام دوتا یکی رو انجام میدم، یک ژوته و این بار دوتا دونه به رو. مارکر رو بر میدارم، دوباره یه دونه به رو، جا به جایی یه دونه و به این شکل دوتا یکی به رو انجام میدم. یک ژوته، دوباره دوتا دونه به زیر، یه دونه به رو، دوتا دونه به زیر، یک ژوته، دوتا یکی معمولی به رو، یک دونه به رو و این هم که دونه حاشیه‌ام به رو بافته میشه. رج پشت کار هم دوباره ژوته ها دوتا دونه به رو، دوباره دوتا به زیر و دوتا به رو بافته میشه. رج 25 دونه حاشیه رو بر میدارم و حالا جا به جایی دونه دارم، باید به رو یکی کنم، به این شکل میارم و یکی میکنم. یک ژوته میندازم، یک، دو، سه تا دونه به زیر، یه دونه به رو، دوباره سه تا دونه به زیر، یک ژوته میندازم و دوتا یکی. یک، دو، سه تا دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم، باید سه تا یکی کنم، میام این دونه رو به این شکل و این سه تا رو به این حالت یکی میکنم، یک ژوته و سه تا دونه به رو. دوباره جا به جایی مارکر رو بر میدارم، به رو به این شکل جا به جا میکنم، یک ژوته میندازم، یک، دو، سه تا دونه به زیر، یه دونه به رو، سه تا دونه به زیر، دوباره یک ژوته و دو تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این حالت. در رج 26 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دونه به زیر، میرسم به دونه ژوتم، به رو میبافم، و دوباره این ژوتم رو به رو میبافم، میام به این شکل، به زیر. ببینید الان اینجا ما
3 تا یکیمون رو انجام دادیم. پس حواسمون هست به این 3 تا یکیه. ژوتر رو که به زیر میبافم. ببینید این الان 3 تا یکیمه. میام این رو هم به زیر میبافم. دوباره این ژوته به زیر. دوباره دونه ها رو میبافم. دوباره ژوته به رو. به زیر. دونه ها به رو و این هم به رو بافته میشه. این هم دونه حاشیه. بریم برای رجه 27. در رجه 27 دونه حاشیه رو برمیدارم. یه دونه به رو. دونه ها رو به زیر میبافم. دوباره یه دونه به رو. دوباره دونه ها رو به زیر میبافم. در این قسمت 5 تا دونه به رو میبافم. 1 2 3 4 5. میرسم به این قسمت یکی شدن. پس میام به این شکل به این حالت برش میگردونم و دوباره به این حالت 5 تا به این شکل میبافم. دوباره کارو برمیگردونم. 5 تا دونه رو به رو میبافم. 1 2 3 4 و 5. کارو برمیگردونم. دوباره دونه ها رو هدایت میکنم به میل سمت راست. میام دونه اول رو میبافم و دونه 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 ها رو من به این شکل از روش رد میکنم. به این حالت. میام دوباره از اینجا به این شکل میگیرم. نخ میگیرم و حالا دونه دونه از روش رد میکنم. و حالا دونه ها رو باز به همون شکلی که میبینم میبافم. به همین ترتیب ادامه میدم. در رجه 28 این پاپکورن رو دوباره به زیر میبافم و ادامه بافتم. در رجه 29 دونه حاشیه رو برمیدارم. یه دونه به رو میبافم. از پشت به این شکل میگیرم. به این حالت دوتای دوم رو میارم سر میل و میبافم. یه دونه به رو. حالا این بار دوتای دوم رو از جلو میگیرم. و به این شکل بافت دونه زیرم رو 4 تا رو انجام میدم. حالا کل دونه ها به رو بافته میشه. همینجور که میبینم میبافم کل دونه ها رو. دوباره مارکر رو برمیدارم. یه دونه به رو میبافم. دوباره میرسم به این 4 تا دونه زیرم. دوتای دوم رو از پشت میگیرم و به این شکل این 2 تا دونه اول هم از جلو و دوباره دونه ها رو به زیر میبافم. پس کل دونه ها رو به این شکل میبافم. حالا یه دونه دونه به رو. دوباره از این 4 تا 2 تا رو به این شکل از این بار جلو میگیرم. 2 تا دونه دوم رو دوباره میارم سر میل و به این شکل میبافم. در واقع من الان دارم چیکار میکنم؟ توی اون رجهای اول ما وسط رو به این شکل بافتیم. حالا اومدیم گوشه های کار رو داریم به این شکل میبافیم. ببینید اول وسط کار به این شکل بود. دو طرف به این شکل بود. حالا الان
وسط رو ما داریم به این شکل میبافیم و دو طرف رو داریم به این حالت میبافیم. میبینید؟ کل دونه های پشت به همون شکلی که میبینم میبافم. رج 31 دوباره همینطور دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. رج 32 هم به همین ترتیب. در رج 33 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به رو میبافم. حالا از این 4 تا دوباره میام 2 تا دونه رو از پشت میگیرم، دوم رو و اول رو از جلو و به این شکل 1 2 3 4 دونه به زیر میبافم، یه دونه به رو میبافم، دوباره از اینجا این بار 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم، به این شکل میارم سر میل و به زیر میبافم. 2 3 و 4 کل دونه ها رو به رو میبافم. این قسمت میبافم تا دوباره برسم به اینجا. مارکرم افتاد، مهم نیست، حالا دوباره میذارم سر جاش، اما دیگه میدونم کجا به کجاه. خب حالا رسیدم دوباره به این 4 تا، 2 تا رو از پشت میگیرم، به این شکل میارم سر میل و میبافم. 1 2 3 و 4 یه دونه به رو میبافم، دوباره 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم، 2 تا دونه بعد رو از پشت و دوباره دونه ها رو به این شکل به زیر میبافم و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار رو میبافم، دوباره برمیگردم و کار تا به الان به این شکل میشه. دوباره در رج 35 دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. این دونه به رو، 4 تا دونه به زیر، دونه به رو، 4 تا دونه به زیر، دوباره میام 1 2 3 4 5 تا به رو میبافم. پاپکورنم رو دوباره اجرا میکنم، میام به این شکل دونم رو برمیگردونم، 1 یه جوته، 2 یه جوته و 2 4 5 تا کار رو برمیگردونم، دوباره میام یه دونه به رو، 5 تا رو میبافم، 2 3 4 و 5 کار رو برمیگردونم، دونه ها رو برمیگردونم به میل سمت راست، دونه اول رو به این شکل میبافم و بقیه دونه ها رو به این حالت برمیگردونم روی میل، به این شکل. دوباره میام از پشت، ببینید این حفره رو به این شکل و بعد میام این قسمت به این حالت، میام کاموا رو میارم سر میل به این شکل میبافم و این رو از روش رد میکنم. دوباره دونه ها رو این بار دیگه باز به هر شکلی که هست میبافم. پس بافت رو ادامه میدم. رج 36 هم کل دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم و این قسمت پاپکورن رو در این قسمت به زیر بافته میشه و بافت ما تموم میشه.